سلام و وقت شما بخیر. به مجموعه خبری امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی اوروج خوش آمدید. در آغاز سرخط خبرها: دیدار دکتر محمد نعیم معین مالی و اداری وزارت امور خارجه با نماینده ویژه چین برای افغانستان، گفتگوی وزیر صنعت و تجارت در حاشیه 30مین نمایشگاه و کنفرانس بین المللی نفت و گاز ترکمنستان با معاون رئیس جمهور ترکمنستان در امور تجارت و افزایش بهای مواد خوراکی پس از بسته شدن بنادر در پاکستان. امروز پنجشنبه اول ماه عقرب سال 1404 خورشیدی در ادامه مشروع خبرها: دکتر محمد نعیم معین والی و اداری وزارت امور خارجه با یو شیایونگ نماینده ویژه چین برای افغانستان دیدار کرد. وزارت امور خارجه میگوید که در این دیدار پیرامون موضوعات دوجانبه و تنش‌های اخیر میان افغانستان و پاکستان گفتگو شده است. دکتر محمد نعیم در این دیدار گفته که امارت اسلامی متعهد به تعامل با کشورها بر اساس روابط متقابل است و به هیچ کس اجازه نمی‌دهد از خاک افغانستان علیه دیگران استفاده کند. در همین حال یو شیایونگ گفته که چین امیدوار است روابط بلند مدت و مبتنی بر احترام متقابل را با افغانستان تقویت کند و به حاکمیت و ارزش‌های کشور احترام می‌گذارد. نوردین عزیزی وزیر صنعت و تجارت در حاشیه 30مین نمایشگاه و کنفرانس بین المللی نفت و گاز ترکمنستان با نوقرقلی آتاقولیوف معاون رئیس کابینه و معاون رئیس جمهور ترکمنستان در امور تجارت دیدار کرد. معاون رئیس جمهور ترکمنستان در امور تجارت با ابراز خرسندی از رشد صنایع در افغانستان علاقمندی خود را برای واردات محصولات افغانی اعلام کرد و از اعزام هیئتی برای بازدید از پارک‌های صنعتی مزار شریف و کابل و برگزاری همایش افغان ترکمن در ترکمنستان خبر داده است. همچنین نوقرقلی آتاقولیوف با نوردین عزیزی پیرامون ایجاد مرکز لوجستیکی در شهر کوشکه ترکمنستان برای تسهیل تجارت و ترانزیت میان قزاقستان، ترکمنستان و افغانستان گفتگو کرده است. وزارت عدلیه میگوید که 5470 جریب زمین در دشت آبچکان در مربوطات شهر پلعلم مرکز ولایت لوگر حکومتی تثبیت شد. به گفته وزارت عدلیه، محکمه اختصاصی رسیدگی به قضایای زمین‌های غصب شده حکومتی زون مرکزی با بررسی اسناد و مدارک بر حکومتی بودن زمین‌های مذکور فیصله کرده است. و در اخیر بهای میوه‌ها و سبزیجات در پاکستان با بسته ماندن راه‌های تجارتی و ترانزیتی به ویژه تورخم به گونه چشمگیر افزایش یافته و شهروندان این کشور از افزایش سرسام‌آور قیمت‌ها شکایت دارد. بر اساس گزارش‌ها در پی مسدود ماندن این راه‌ها، میوه‌ها و سبزیجات در بازارهای پاکستان کاهش یافته و بهای آنها نیز به گونه بی‌پیشینه بلند رفته است. گزارش‌ها می‌رساند بهای بادنجان رومی در پاکستان نسبت به گوشت مرغ افزایش یافته و شهروندان این کشور 1 کیلو بادنجان رومی را تا 700 کالدار خریداری می‌کنند، در حالی که 1 کیلو گوشت مرغ 320 کالدار است. فروشندگان در پاکستان می‌گویند قبلاً که از افغانستان واردات داشتند، میوه ها را با بهای ارزان به فروش می رساندند، اما اکنون که راه تورخم بسته است، 1 کیلو انار را تا 700 کالدار و 1 کیلو انگور را تا 1300 کالدار به فروش می رساند. جهان سپاس از توجه و همراهیتان. برای تازه ترین های افغانستان، منطقه و جهان سری بزنید به صفحات اجتماعی ما در تلگرام، واتساپ و اکس.